سلام تماشابینان گرامی، پایان ماه شریف رمضان و رسیدن عید سعید فطر برای همه شما مبارک. خلاصه خبرهای مهم دویم ماه تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه و سرخط خبر مهم روز در این برنامه. حمله تاجیکای کلتک به دست به مغازه تاجیکا در شهر چیتای روسیه، بازداشت 4 ناظر منطقوی در شامنسور، رئیس دادگاه خوجند انگام عملیات بازداشتش فرار کرده است. نخستین عکس علاوشایف از تالار دادگاه، او به 18 سال زندان محکوم شد. در 3 ماه اول به بودجه تاجیکستان 3.5 میلیارد سومانی وارد شده است. در گذشت ستاره تلویزیون تاجیک شیرعلی مصطفی قلوف، رستم امامعلی در عرفه عید به 7500 نفر کمک رسانیده است. سالگرد 25 سویقصد به جان امامعلی رحمان در خوجند. و اکنون تفصیلات خبرها. زادگان تاجیکستان در یک بازه سودا در کوچه لازو شهر چیتای روسیه برای پول قرض زنوزنی کردند. خبرگزاری محله چیتا روز 3 اپریل با تکیه به منبعش در مقامات انتظامی خبر داد که همه اشتراکشان زنوزنی از تاجیکستانند، ولی همه شهروندی روسیه داشتند. در ثبت ویدیو کامیرای نظارتی یک مغازه واقع در بازه سودا دیده می شود که صبح 26 اپریل سال 2022 تقریبا ساعت 9:45 دقیقه در داخل مغازه فروش خوشمیوه فروشنده و پاسبان با هم به زبان تاجیکی صحبت دارند. اینها را در کجا مانیم؟ میپرسد فروشنده که مالهای مغازه را جا به جا میکرد. در همین لحظه چند نفر کلتک ها در دست به مغازه وارد شده، اول پاسبان را با کلتک لتکوب میکنند و سپس به فروشنده در میافتند. تلگرام کانال سیچاسف چیته با تکیه به یک کاربر خبر داد که حملگران یک روز قبل هم با طلب پول قرض خود به این مغازه آمده بودند، ولی پاسخ رد گرفتند. در جریان مناقشه صبح 26 اپریل حملگران بالام اوهانین میکرواتوبوس مالکان مغازه را هم آسیب رسانیدند. منبع چتر گفت یک نفر از پایش جراحت برداشته است. در اینجا بین سوداگرانی که تجارتشان فرق میکند مناقشه شده است. گویا یکی از دیگری قرضدار بوده است. در نتیجه مناقشه روی داد. همه اشتراکچیان معین کرده شدند. همه آنها زاده تاجیکستان ولی شهروند روسیه اند، گفت این منبع. مواردهای افزاینده زنوزنی ها بین مهاجران در روسیه مایه نگرانی مقامات آن کشور شده است. حالا مهاجران را برای اشتراک در چنین زنوزنی ها می توانند از روسیه برای سالهای طولانی اخراج کنند. ماه آگوست سال 2021 در پی یک سلسله زنوزنی ها بین مهاجران در منطقه های گوناگون روسیه، وزارت کارهای داخلی این کشور هشدار داد که از این به بعد مهاجران را برای دخل و ویران کردن ترتیبات جمعیتی از جمله برای اشتراک در زنوزنی ها بهرمانه به کشورهای زادگاهشان اخراج کرده از حق عبور مرز روسیه محروم میکنند. شب 3 اپریل به 1 مای کارمندان دفتر جمهوریوی اگنتی مبارزه با کروپسی تاجیکستان یک باره 4 ناظر منطقوی در نایه شامنسور شهر دوشنبه را هنگام گرفتن پاره از پدر یک جوانی که با طریق ابلا و دستگیر شده بود دستگیر کردند. یک منبع از اگنتی مبارزه با کروپسی روز 1 مای در صحبت با پایگاه خبری بامداد برخی تفصیلات این قضیه را نقل کرد. به گفته او این 4 ناظر منطقوی یک جوانی را که از روی سن و سال میتوانست به خدمت عربی دعوت شود دستگیر کردند. آنها به جای به کمیسرت عربی بردن جوان خواستند که او را به والدینش بفروشند. ناظران منطقوی از پدر جوان در عوض رهایی او 5000 سومانی طلب کردند. در نتیجه گذراندن عملیات فوری تفتیشاتی این 4 افسر ملیس را انگام گرفتن این 5000 سومانی دستگیر کردند. این مبلغ از دست آنها همچون دلیل شیعی یافت و گرفته شد، نقل کرد امصوبت بامداد. به زد این 4 ناظر منطقوی بر اساس قسم 3 ماده 247 کودکس جنایتی تاجیکستان با اتهام قلابی به مبلغ بزرگ از جانب گروه متشکل پرونده جنایتی آغاز کردند. بر اساس این بند قانون به آنها همچون جزا و جریمه به مبلغ از 912 تا 1460 نشاندهنده برای ایسابها و یا از 5 تا 8 سال زندان تهدید میکند. اگنتی مبارزه با کروپسی در گزارشش مقامات کارهای داخله را پیوسته در قطار نهادهای دولتی از همه فساد زده نام بر میکند. تاجیکستان در عموم یکی از کشورهای فساد زده ترین دنیا به شما رفته. در گزارش اخیر سازمان ترانسپرنسی انترنشنل در بین 180 کشور از لحاظ سطح فساد در مقام 150 جای گرفت. امردین علاوشایف یکی از لیدرهای غیر رسمی ولایت مختار کوهستان بدخشان روز 29 اپریل در یک دادگاه که همگی چند ساعت دوام کرد به 18 سال زندان محکوم شد.
تفصیلات حکم دسترس نیست و مقامات شرح در این باره ندادند. قبلا گفته میشد که امردین علوشویف رو به جنایت های چون گرفگونگیری و حبس خودسرانه عیب دار میکنند، ولی طرفدارانش بر اینند که سبب اساسی تعقیب و بازداشت او تشکیل میتینگ اعتراضی در نزد سفارت تاجیکستان در شهر مسکو در صحنه 25 نویبر سال 2021 بود. در حالی که مقامات حکم علوشویف را تا حال شرح ندادند، یک منبع بر رادیو آزادی گفت که محاکمه پرونده او نیمه دوم روز 29 اپریل ساعت 14 در بازداشتگاه رقم 1 در شهر دوشنبه تحت ریاست دادرسی از دادگاه ولایت مختار کوهستان بدخشان آغاز یافته، همگی چند ساعت طول کشید و علکه بیگوی امین روز دادگاه حکمش را صادر کرد. محاکمه پرونده همگی چند ساعت طول کشید. ما حیران شدیم که چنین اتهام وزنین را چگونه ممکن است در یک روز بررسی کرده حکم صادر نمایی. وکیلان دفاع را دیر خبر کردند. گفته است منبع آزادی به قبل این منبع امردین علوشویف در دادگاه گویا اتهام اعلام کرده مقامات را به گردن گرفته است، ولی معلوم نیست که این خود اقراری تحت چه شرایطی از او به دست آمده است. گفته می شود نزدیکان علوشویف به نزد بازداشتگاه آمده بودند، ولی کسی آنها را به مرافعه راه ندادند. امردین علوشویف 21 دکمبر سال 1977 در نویه روشخلای ولایت مختار کوهستان بدخشان به دنیا آمده، دو فرزند دارد. اسم او بار اول در اکتبر سال 2018 وقتی در سرخط خبرو افتاد که مقامات در قطار اف لیدر غیر رسمی ولایت مختار کوهستان بدخشان با علوشویف نیز یک پروتکل علایده امضا کردند. بر اساس آن سند علوشویف عهده‌دار میشد که از تشکیل گروه های جنایی دست کشیده جوانان را به ضد حکومت نشوراند. امردین علوشویف را یکی از تشکیل کنندگان میتینگ شام 25 نویبر در نزد سفارت تاجیکستان در شهر مسکو میشمارند. او از جمله آنهایی بود که آن شام با سفیر تاجیکستان در روسیه دولتشاه‌گل محمدزاده ملاقات کردند و طلبهای اعتراضگران را به وی رسانیدند. علیشهر میرزانباد رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان و دلیر جمعه وزیر انرژیتیک تاجیکستان روز 9 ینور در یک جلسه در خوروخ علوشویف را سرکرده گروه جنایی نام برده به آن عیب دار کردند که زادگان ولایت را در روسیه به ضد حکومت میشوراند. امردین علوشویف روز 11 ینور در ولایت بلگراد روسیه دستگیر شد و بنابر خبرها علکه روز بعد از طریق مسکو به دوشنبه آورده شد. مقامات تاجیکستان تنها روز 2 فوریه تصدیق کردند که او در دوشنبه در حبس قرار دارد. شهردار دوشنبه روز 3 اپریل خبر داد که در عرفه عید سعید فطر از نام رئیس پایتخت رستم امام‌علی به زیاده از 7500 نفر از جمله 1251 نفر یتیمان کل، به پرستاران و مایوبان و شخصان احتیاجمند تحفه‌های عیدانه تقدیم کردند. بنابر اطلاع شهرداری از کمک‌های رستم امام‌علی از جمله دستپروران مکتب اینترنت رقم 1 برای کودکان یتیم و به پرستار شهر دوشنبه، مکتب اینترنت مخصوص رقم 2، مکتب اینترنت یاری‌رسان رقم 3 و مکتب اینترنت‌های رقم 4 و رقم 5 برای کودکان امکاناتشان محدود پایتخت، خانه کودکان سینتو مکتبی رقم 1، مرکز دستگیری اویله و کودک رقم 1 و رقم 2، مکتب میانه مخصوص نوشنوایان شهر دوشنبه، مکتب شبانه روزی مخصوص برای کودکان نوبینا و سستبین، مرکز منطقوی خدمت اجتماعی به نفقه خوران و مایوبان شهر دوشنبه، کارمندان اداره های رای پایتخت، مایوبان و دیگر طبقه های احتیاجمند بهره مند گردیدند. کمک ها عبارت از مواد آذوقه را نمایندگان شهرداری تقسیم کردند. گفته می شود در عرفه عید سعید فطر همزمان اویله های نیازمند و سابقه داران مهنت از نویه های اسماعیل سامونی، شو منصور، فردوسی و سینو نیز از کمک های رئیس شهر دوشنبه رستم امام‌علی برخوردار گردیدند. رستم امام‌علی پسر کلونی پرزیدنت تاجیکستان امام‌علی رحمان از ماه ینور سال 2017 اینک بیش از 5 سال باز رئیس پایتخت این جمهوری است. سال 2020 او رئیس مجلس ملی، مجلس بالایی پارلمان تاجیکستان انتخاب شد و رسمان مقام رهبری دویم جمهوری را به دست آورد. بسیاری ها رستم امام‌علی را وارث احتمالی تخت پرزیدنتی پدرش می شمارند، ولی نقشه انتقال قدرت از امام‌علی رحمان به پسرش چند سال باز به دلیل های مختلف به تاخیر گذاشته می شود. نقشه اندازها و دیگر پرداخت های اتمی در 3 ماه اول سال 2022 به اندازه 103 از دست 3 تامین گردیده، به جای 3 میلیارد و 451 میلیون سومانی به بودجه دولت 3 میلیارد و 565 از 6 میلیون سومانی وارد کرده شد که نسبت به نشان دهنده های پیش بینی شده 114 از 6 میلیون سومانی زیاد می باشد.
در این باره روز دویم مای کمیته اندوز تاجیکستان خبر داد. بنا به اطلاع کمیته اندوز در این دوره اجرای نقشه اندوزها و پرداختها در ولایت مختار کوهستان بدخشان به اندازه 106.3%، ولایت ختلان 101.8%، ولایت سغد 106.1%، شهر دوشنبه 102.1% و شهر نویاوی تابع جمهوری در مجموع 102.6% تامین کرده شده است. این چنین گفته می شود در اطلاعات در 3 ماه اول سال روان از جانب کمیته اندوز در نتیجه انجام دادن کارهای نظارتی از حساب کم حساب کردن و پنهان کنی اندوزها در مجموع 484 میلیون سومانی مبلغ اندوزها آشکار کرده شده است. از حساب مبلغ‌های در نتیجه کارهای نظارتی آشکار شده با در نظر داشت مبلغ بقیه سالهای قبلی به بودجه 375 میلیون سومانی وارد کرده شد که نسبت به همین دوره سال گذشته 50 میلیون سومانی زیادتر بوده است. کمیته اندوز گفت چاره‌جویی ها جهت اصلاح کمبودی های آشکار شده و به بودجه وارد نمودن مبلغ ها ادامه دارد. ژورنالیست شناخته یکی از ستاره های تلویزیون تاجیکستان در سالهای 80 و 90 شیرعلی مصطفی قلف روز 2 می در روز عید سعید فطر ترک این عالم کرد. پرس تیجی خبر داد که نماز جنازه و مراسم دفن مرحوم عصر 2 می ساعت 18 صورت می گیرد. هفته گذشته نیز در شبکه‌های اجتماعی خبری در گذشت شیرعلی مصطفی قلف پخش شده بود، ولی بعدم پیوندانش این را رد کردند. ولی آنها تصدیق کردند که ژورنالیست شناخته چند وقت باز بیمار وزنین است. شیرعلی مصطفی قلف ژورنالیست در سالهای 90 مشهور تاجیک، یکی از اولین ژورنالیستان تاجیک است که در سال 1993 به قرارگاه گریزگان به افغانستان رفت و از روزگار آنها گزارش‌ها تهیه کرد. او در برگردانی گریزگان و پیدا کردن گمشده ها نقش بارز داشت. از جمله سال 1993 شیرعلی مصطفی قلف به افغانستان به قرارگاه گریزگان تاجیک رفته از روزگار آنها گزارش ها تهیه کرده برنامه و غریبی پخش کرد. برنامه و غریبی سبب شد که ده ها گمشده یکدیگر را پیدا کنند. شیرعلی مصطفی قلف عضو اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان، دارنده مدال خدمت شایسته و چندین جایزه های دیگری دولتی بود. پرس تیجی می نویسد شیرعلی مصطفی قلف در رشد واو بخصوص تلویزیون و رادیو سهم بارز داشته، در این سوه شاگردان زیادی را تربیت نموده است. او همچنین مؤلف چندین آچرک و فیلم های مستند بود. از سوی قصد بجان پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان در خوجند اینک 25 سال گذشت. 3 اپریل سال 1997 در حمله به پرزیدنت در میدان نزد تئاتر به نام کمال خوجندی که با استفاده از سلاح و گرانات و مواد ترکنده صورت گرفت، بیش از 50 نفر از جمله پرزیدنت امامعلی رحمان جراحت برداشتند. امامعلی رحمان که از پایش جراحت برداشت، بعد همگی نیم ساعت در پی معاینه طبیبان به تالار تئاتر به نام کمال خوجندی برگشت و در پیش مردم سخنرانی کرد. در تشکیل سویقصد به جان امامعلی رحمان در خوجند چند نفر از جمله خورشید عبدالشکوروف ملقب به تایسون و عبدالله عبدالجانوف برادر سروزیر سابق تاجیکستان عبدالملک عبدالجانوف را گناهگار کردند. تایسون انگام سویقصد کشته شد، ولی برادر عبدالجانوف را به قتل محکوم کردند. یعقوب سلیموف که سال 1997 رئیس گمرک بود و پرزیدنت را در آن سفر امروی کرد، چندین بار گفته است که امامعلی رحمان را آن روز از مرگ نجات داد، ولی دو سال پیش نشریه SSSR در یک مطلب نوشت که جان امامعلی رحمان را سرمحافظش مراد سعیدوف نجات داده بود، نه یعقوب سلیموف. همچنین ژورنالیست نیلوفر عزیزی امان سال 2020 در یک فیلم مستند با نام دوربین حقیقت ویدیوهای نادر سویقصد 3 اپریل سال 1997 به جان پرزیدنت را نشر کرد و نیز گفت که امامعلی رحمان را مراد سعیدوف نجات داده بود. چند ماه بعد از سویقصد خوجند ماه آگوست سال 1997 یعقوب سلیموف را به دست داشتن در آشوب مسلحانه پلکوونیک محمود خدایبردیف گناهگار کردند و او ترک تاجیکستان کرد. او را سال 2004 از روسیه آورده به 15 سال زندان محکوم کردند. یعقوب سلیموف ماه ایون سال 2016 از زندان آزاد شد و حالا در دوشنبه به سر میبرد. مراد سعیدوف در این مدت صاحب عنوان جنرال مایور شده، تا کنون راهبری خدمات محافظت پرزیدنت را به عهده دارد و یکی از شخصیت های پرنفوذ در دایره های حاکم کنونی تاجیکستان دانسته می شود. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را
در سامونه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری نموید. www.bomdad.com خوش باشید.